In Luke 16, we'll take a look at a couple of parables. در لوقا 16 ما به چند تا حکایت نگاه میکنیم. And these two parables will give us examples of how to be careful in the way we interpret them. و این حکایت ها ما چند تا مثال درشون میزنیم که چطوری باید خیلی حواسمون جمع باشه که تفسیر بکنیم حکایت رو. Because again, there tends to be one primary point in the parable, and we don't want to confuse it with the secondary points or some of the harder to understand elements. و به خاطر همین هم هستش که ما باید دنبال یک موضوع اصلی تو حکایت باشیم که کمک میکنه قسمت‌های سخت‌ترش رو راحت‌تر بفهمیم. So let's go ahead and read Luke 16, 1-13. لوقا 16 1 تا 13 رو یکی بلند بخونه. و به شاگردان خود نیز گفت: شخصی دولتمند را ناظری بود که از او نزد وی شکایت بردند که اموال او را تلف می‌کرد. پس او را طلب نموده وی را گفت: این چیست که درباره تو شنیدم؟ حساب نظارت خود را باز بده، زیرا ممکن نیست که بعد از این نظارت کنی. ناظر با خود گفت: چه کنم، زیرا مولایم نظارت را از من میگیرد. طاقت زمین کندن ندارم و از گدایی نیز عار دارم. دانستم چه کنم تا وقتی که از نظارت معزول شوم مرا به خانه خود بپذیرند. پس هر یکی از بدهکاران آقای خود را طلبیده، به یکی گفت: آقایم از تو چند طلب دارد؟ گفت: 100 رطل روغن. بدو گفت: سیاهی خود را بگیر و نشسته 50 رطل به زودی بنویس. باز دیگری را گفت: از تو چقدر طلب دارد؟ گفت: 100 کیل گندم. وی را گفت: سیاهی خود را بگیر و 80 بنویس. پس آقایش ناظر خائن را آفرین گفت، زیرا عاقلانه کار کرد. زیرا ابنای این جهان در طبقه خیش از ابنای نور عاقل‌تر هستند. و من شما را میگویم دوستان، از مال بی انصافی برای خود پیدا کنید تا چون فانی گردید شما را به خیمه‌های جاودانی بپذیرند. آنکه در اندک امین باشد در امر بزرگ نیز امین بود، و آنکه در قلیل خائن بود در کثیر هم خائن باشد. و هرگاه در مال بی انصافی امین نبودید، کیست که مال حقیقی را به شما بسپارد؟ و اگر در مال دیگری دیانت نکردید، کیست که مال خاص شما را به شما دهد؟ هیچ خادم نمیتواند 2 آقا را خدمت کند، زیرا یا از یکی نفرت میکند و با دیگری محبت، یا با یکی میپیوندد و دیگری را حقیر میشمارد. خدا و مامونا را نمیتوانید خدمت نمایید. So here we have a very interesting but not very clear parable. ما اینجا یک حکایت خیلی جالبی داریم ولی خیلی شفاف نیست. There's a business manager who apparently is not doing a very good job and is about to be fired. حالا اینجا یک مباشر تجاری وجود داره که کارشو خیلی خوب انجام نمیده و میخوان که اخراجش کنن. And he's used to the luxurious lifestyle of his position and he says, I don't know how to do anything else. و حالا عادت کرده به یه زندگی لاکچری و میگه من نمیدونم چه جوری دیگه زندگی کنم. I'm not strong enough to do manual labor and I'm too proud to go beg for money. I don't know what to do. من نمیتونم برم برای پول التماس بکنم و عادت دارم به پولدار بودن و کار دیگه بلد نیستم. So in light of this coming disaster, he comes up with a plan. و تو این وسط این مشکلات فاجعه یک نقشه میکشه. And so he goes to the different people who owe money to the owner, to his boss. و میره با اونای کسایی که بدهکار هستن به رئیسش. He says, I'll make a deal with you. میگه باهات قرارداد میبندم. You $1,000, we'll make it 800. $1,000 بدهکاری میکنمش $800. So he ingratiates himself. He makes himself very useful to these other people who owe him money, who owe his boss money. حالا این کاری که میکنه این میاد
از پول به اصطلاح صاحبش داره استفاده میکنه دیگه. And then when the boss finds out, he actually commends this business manager for what he did. وقتی که اون رئیسش متوجه میشه اتفاقاً تشویقش میکنه به خاطر کاری که انجام داده. Jesus commends this man's behavior, which is a little confusing for us. عیسی مسیح تعریف میکنه از کار رفتار این شخص که برای ما خیلی گیج کننده است. What exactly is he commending? و چی رو واقعا عیسی مسیح داره تشویق میکنه؟ Is he commending that when we get in trouble it's okay to lie? میگه که وقتی ما به مشکل بخوردیم اوکی هستش که دروغ بگیم. Is he saying it's okay to use worldly means to accomplish spiritual objectives? آیا منظورش این است که میشه از مسائل دنیوی استفاده باید بکنیم برای دست آوردن مسائل روحانی؟ So when we read this parable it makes us a little nervous. این وقتی که ما این رو میخونیم یه مقدار ما رو گیج میکنه. But there's a couple of things that should help us as we interpret the parable. چند تا چیز هستش که میتونه ما رو کمک بکنه وقتی که این حکایت رو بهش میرسیم برای تفسیر. Verses 10 and 11 make the standard of honesty very clear for the disciple. آیه های 10 و 11 موضوع صداقت رو برای شاگردان خیلی به وضوح داره میگه. If you have been dishonest in a small way, you will also be dishonest in a big way. اگر در مال کم در اندک امین باشی در بزرگ هم امین خواهی و آنکه در قلیل اگر خائن باشی در کثیر هم خائن خواهی بود. So Luke, in recording Jesus' teaching, makes it very clear there is no approval of dishonesty in this parable. لوقا داره تو این تعلیم عیسی مسیح میگه که هیچ گونه مهر تاییدی به بی‌انصافی و نادرستی عیسی مسیح نمیزنه. I suspect Luke understands that it might be misunderstood, so he says, first of all, no. Disciples are honest in little things as well as big things. و اینجا میاد این گیج کنندگی رو لوقا تحصیلش میکنه و میگه نه، شاگردان کسایی هستن که تو چیزهای اندک وفادار میمونن و چیزهای بزرگ رو هم وفادار درش هستن. So one thing that's clear from this whole passage is that we are to grow in our faithfulness and in our honesty. یکی از چیزهایی که خیلی شفاف است تو این حکایت این هستش که ما باید در صداقتمون رشد بکنیم. And so I think of the way we raised our children. من فکر میکنم در مورد جوری که ما بچه هامون رو بزرگ میکنیم. As they became teenagers and had more independence and more freedom. وقتی که تینیجر میشن و بیشتر رو پای خودشون وامیستن و آزادیشون بیشتر میشه. We quoted this verse. ما این آیه رو بهشون میگیم. And said, if you're faithful in small freedoms, if you're honest in small things, we'll trust you with bigger things. میگیم اگر در اندک امین باشی ما به چیزهای بزرگتر بهت میدیم. And so if you say you're going to a friend's house, but you're really going out to a bar, right? That's a big thing. شما اگر بگی من میرم خونه دوستم ولی در اصل داری میری بار، این چیز بزرگی هستش. So you tell us where you're going. We'll entrust you with some kind of money. We'll give you small things. And to the degree that you show you're faithful in the small things, we'll trust you with bigger things as you continue to get older. شما به ما راست بگو که کجا میری وقتی ببینیم که توی این مسائل صادق هستی، اون وقت به چیزهای بزرگتری رو به امانت میدیم. So Jesus makes it clear he's not commending dishonesty in this example, in this parable. و اینجا عیسی مسیح خیلی شفافش میکنه که به هیچ عنوان ناصداقتی رو تشویق نمیکنه اینجا. It's possible that it's hard for us to understand because of the 2,000-year difference of commercial practices in first century Palestine versus today. امکانم این هستش که ما خیلی متوجه نمیشیم که اون موقع تجارت رو در فلسطین 2000 سال پیش چجوری انجام میدادن و به خاطر همین الان ما گیج هستیم. So one line of thinking would be that it's possible that this businessman was charging interest, which was forbidden in Jewish law, and this is the removal of the interest portion of the debt. یه راه دیگه که میشه فکر کرد این هستش که
در قانون یهودیت به اصطلاح سود گرفتن از پول بدهکاری قدغن بود و این شخص فقط داره قسمتی رو که اونها سود بدهکاریشون بود رو حذف میکنه. It's also possible that it was within the realm of responsibility of the steward to set the price. و همچنین میشه گفتش که شاید مباشر کسی بود که میتونست قیمت رو تعیین بکنه خودش. Let's imagine these are very, very good Oreos. و تصور کنید که این اوریو خیلی خیلی کیفیتش بالاست. So you agree to buy them for me for $100. و می‌نویسی که من $100 اینو میخوام. Now I think you and I know these probably cost $2. I don't know what they cost. فکر کنم $2 هستش ولی. So if later on I come back to you and say, hey, I'll tell you what, I'll take off the $100 we agreed, I'll sell them to you for $80. و اگه یکی بیاد بگه که ما $100 با هم قرارداد بستیم ولی اینو من میکنمش برای $80. So there could be some phenomenon where he's simply negotiating price in a way that's still profit for the owner, but he's decreasing the profit margin. If that makes sense. و احتمال داره که این فقط داشت میرفت به بدهکارا صحبت میکرد و میگفتش که خیلی خب بیای حالا یه قیمت بهتری برات بگذاریم. در اصل فقط سود رو درصدش رو می آورد پایین. Or he could be even more clever. میتونست بیشتر باهوش باشه. He represents the owner. نماینده صاحب مال هست. So he could be saying, the owner of the business decided to be generous and give you a discounted price. بگه از صاحبکار من میخواد سخاوتمند باشه و تصمیم گرفته بهت قیمت جدیدتر و بهتری رو بده. A special sale price for New Year's Day. و یک قیمت مخصوص برای سال جدید. So if the owner comes back and says, oh, I didn't give you a sale price. وقتی که میاد صاحب مال و میگه من این قیمت ها رو بهت نگفته بودم که بدی. Then the owner will look greedy and ungenerous to his clients. و حالا صاحب مال به عنوان یک آدم خسیس بین مردمی که باش کار میکنه مطرح میشه. So it's possible that the steward, the business manager, was behaving legally. و احتمال این هست که مباشر بر اساس قانون عمل کرده باشه. It's also possible he was behaving illegally. We don't know. و امکان هم هستش که کار غیر قانونی کرده باشه. ما نمیدونیم اینو. But the idea is, and this fits with the parables, he was aware of the coming day of judgment. ولی چیزی که مشخص هست این هستش که اون میدونست که روزی برای قضاوت خواهد بود. For him, it was being fired and losing his job. برای اون این بود که قضاوته این بودش که عزلش میکنن و اخراجش میکنن از کار. But the parables also remind us of the coming judgment of God himself upon all of us. ولی حکایت همچنین داره صحبت میکنه در مورد قضاوتی که خداوند خواهد اومد و همه ما رو قضاوت خواهد کرد. And so what he's commended for is his creativity in responding to the reality of judgment that's coming. و چیزی که وجود داره این هستش که این یه مقدار باهوشه، به قول معروف از خودش ایده جدیدی داره به وجود میاره که چجوری من باید روز قضاوت جواب بدم. So there's a way in which, in light of the coming judgment, we're supposed to use all our creative energy to respond. پس ایده این هستش که ما زمانی که زمان قضاوت میاد باید از همه انرژیمون استفاده کنیم و خلاق باشیم که چطوری باید پاسخ بدیم. So sometimes the people of God tend to be very naive. بعضی موقع قوم خداوند نحیف هستند. And so he says, why are the people of the world more clever, more creative than the people of God? و از خدا میپرسیم که چرا مردمی که توی دنیا هستن باهوشتر و خلاقتر هستن از کسانی که قوم خداوند هستن. We have greater knowledge of what God is doing in the world, so we should be even more creative. ما خیلی اطلاعات بیشتری، دانش بیشتری از این داریم که خداوند تو دنیا چیکار داره میکنه، پس ما چرا خلاقتر نیستیم؟ So I believe what the parable is doing is pointing us to
a response to the coming judgment, to the coming kingdom of God that is creative and responsive, not simply passive. من فکر می‌کنم که حکایت ما رو دعوت می‌کنه که ما هم برای روز قضاوت خداوند آماده باشیم و از یک سری نقشه‌های خلاقانه استفاده بکنیم، به نوع دیگه منفعل نباشیم بلکه اکتیو باشیم. In other words, when you think of ministry to reach out to people, you should be creative. به نوع دیگه وقتی که توی خدمات هستی و میخوای مردم رو صید بکنی باید خلاقانه عمل بکنی. People in the world will do anything to make another dollar. مردم توی دنیا هر کار دست به هر کاری میزنن که $1 بیشتر پول در بیارن. Will we use that same creativity to introduce another person to Jesus? آیا ما هم از همین خلاقیت ها استفاده میکنیم که یه نفر بیشتر رو آشنا بکنیم با عیسی مسیح یا خیر؟ So I think the framework of the parable gives us the boundaries for interpreting it. و فکر میکنم که این ساختاری که حکایت داره به ما یک سری محدودیت هایی میزنه که هر جوری که میخوایم این رو تفسیر نکنیم. The business manager is commended for his creativity, but on the other hand, it's clear that dishonesty is disapproved of. اون ناظر رو بهش تشویقش میکنه به خاطر اینکه خلاقانه عمل کرده ولی به خاطر کار غلطش اون رو تشویق نمیکنه. So again, often in Luke we have some either interpretive comments or context before or interpretive comments afterwards to help us interpret the parable. حالا من همیشه بهتون گفتم در حکایات لوقا معمولا ما یک سری آیه‌هایی داریم که اون ستینگ اون جایی که داره این حکایت انجام میشه رو توضیح میده یا اینکه خودش میاد یه قسمتی رو آخرش میگذاره و کم کوتاه این رو تفسیر میکنه.